سلام رفقا، امیدوارم حال دلتون عالی باشه. جدیداً سامسونگ برای گوشی‌های جدیدش آپدیت وانیوی 6.1 رو معرفی کرده که طبق آخرین اخباری هم که داده برای خیلی دیگه از گوشی‌هایی که از سال 2021 به بعد تولید شده میخواد این آپدیت هیجان انگیز رو ارائه بده. یکی از بروزترین و بهترین آپدیت‌ها و بروزرسانی‌هایی که شامل هوش مصنوعی، سفارشی سازی و خیلی از قابلیت‌های دیگه هستش که میخوام تو این ویدیو بهتون معرفی کنم تا اگه این آپدیت رو دریافت کردین یا در آینده نزدیک اون رو دریافت میکنین ازشون با خبر باشین و بتونین ازشون لذت ببرین. پس اگه دوست داری با قابلیت‌های ویژه وانیوی 6.1 آشنا بشی، حتما تا انتهای این ویدیو همراه من باش. حسن هستم، به کانال آکادمی من خیلی خوش اومدین. همونطور که بهتون گفتم سامسونگ یکی از بروزترین و بهترین بروزرسانیاشو برای گوشی‌های جدیدش معرفی کرده که شامل خیلی از ویژگی‌ها و قابلیت‌های جدید و جذاب و هیجان انگیزه. یه سری از این ترفندا رو من توی ویدیوی قبلیمون که راجع به ترفندای S24 اولترا بود بهتون معرفی کردم و گفتم یه ویدیوی جداگانه‌ای هم راجع به آپدیت وانیوی 6.1 براتون درست کنم و توی کانال قرار بدم تا بتونید ازش استفاده کنید. پس خیلی سریع بریم و استارت کار رو با هم دیگه بزنیم. اول باید مطمئن بشیم وانیوی 6.1 رو دانلود کردیم و بعدشون رو نصب میکنین. و یکی از اولین چیزهایی که باید انتخاب کنین اینه که وقتی میرین توی گالریتون و یه عکسی رو اینجا انتخاب میکنین. مثلا من یه عکسمون رو انتخاب میکنم و انگشتمون رو که روی این عکسمون روی خودمون نگه داریم به راحتی میتونیم اونو جابجاش کنیم و من حتی میتونم بین عکسامون سوپش کنم و بیارم توی این تصویرمون قرارش بدم. به راحتی میتونیم تغییر سایزش رو انجام بدیم و جابجاش کنیم و وقتی که دیدیم جاش خوبه میتونیم اون عکسمون رو سیوش کنیم و به راحتی انگار کپی شد و این یه قابلیت خیلی هیجان انگیزه. من میتونم یه جور دیگه هم این کار رو انجام بدم. میرم روی یکی دیگه از عکسامون، مثلا این عکسمون رو انتخاب میکنم، انگشتم رو روی خودم نگه میدارم و از اینجا روی گزینه کپی اگه کلیک کنم میتونم به راحتی اون عکسمون رو هر جایی که خواستم پیست کنم. یا از اینجا میتونیم انتخاب کنیم پیست فرام کلیپبورد، یا اگه انگشتمون رو حتی روی صفحه من نگه دارم اینجا گزینه پیست میاد و میتونم عکسمون رو اینجا به راحتی پیست کنم، تغییر سایزش رو انجام میدیم و هر جایی که خواستیم اونو ذخیره‌اش میکنیم. و اینجوری میتونیم بدون فتوشاپ یا هر برنامه دیگه به راحتی عکساتون رو ادیت کنین و خودتون رو توی عکساتون جابجا کنین. و یه نکته خیلی جذاب دیگه اینه که اگه شما کپی رو بزنین به راحتی میتونین روی دستگاه دیگه‌ای که اکانت سامسونگ دارین اونو پیست کنین و به سرعت میتونین اینجوری یه عکسی رو از یه دستگاهی روی دستگاه دیگه‌تون که اکانت سامسونگ دارین به اشتراک بذارین و اینم خیلی شگفت انگیزه. یه گزینه خیلی جالب دیگه ای هم که موقع اشتراک گذاری عکس‌ها دیدم اینه که اگه مثلا عکستون یه مقداری کج باشه و بخوایم اونو به اشتراک بذارین، این پایین یه حالت گزینه تیلت میاره و اگه من روش بزنم میبینیم به صورت اتوماتیک اونو برای من صاف میکنه تا برای به اشتراک گذاری خیلی تصویر بهتری داشته باشیم. یا روی عکس‌های دیگه حالتش فرق میکنه. مثلا اگه این عکسمون رو بخوام به اشتراک بذارم میبینیم گزینه ریمستر رو میاره و اگه من روی ریمستر بزنم میبینیم رنگ عکسمون متفاوت میشه و اون حالت ریمستر برامون میکنه تا برای به اشتراک گذاری حالت بهتری داشته باشین و بهتون کمک میکنه قبل ارسال عکساتون تا شکل عکستون رو یه حالت بهتر و جذابتری کنین و اینم یه قابلیت جذاب دیگه ای بود که من اینجا دیدمش. خب اینم یه سری از ترفندهای گالری بود که خیلی سرگرم کننده بود و میدونم براتون خیلی جذاب بود و میتونین تستش کنین. حالا بریم ببینیم با عکسامون تو صفحه قفل میتونیم چه کارایی انجام بدیم. یه امکان دیگه ای که میدونم خیلی ها ازش ممکنه لذت ببرن اینه که وقتی توی گالریتون هستین و یه عکس خیلی خوبی دارین میتونین اون رو انتخاب کنیم و از این گزینه بالا روی 3 نقطه اگه کلیک کنیم روی ست از والپیپر من میزنم و میتونیم این عکسمون رو برای لاک اسکرینمون انتخاب کنیم و حالا حالتهایی که هست رو با هم دیگه چک میکنیم.
اگه دقت کنیم پایین 2 تا گزینه داریم. روی افکت اگه بزنم حالتهای مختلفی خودش به صورت اتوماتیک برامون میاره. حالا میتونیم گزینه‌های مختلفی که هست رو اینجا انتخاب کنیم. مثلا میتونیم حتی رنگ این کارمونم تغییر بدیم و روی هر رنگی که خواستیم اونو قرارش بدیم و افکت‌های مختلفی هستش که حالا طبق سلیقه‌ای که داریم میتونیم اینجا روی این عکسمون اعمال کنیم برای لاک اسکرین، یا اینکه یه گزینه دیگه هم به عنوان فریم داره که اینم خیلی قابلیت جذاب و جالبی هستش که الان براتون اینم توضیح میدم. فریم های مختلفی اینجا برامون داره، خودش به صورت اتوماتیک تشخیص داد و الان میبینیم که خودمون رو از حالت فریممون خارج کرده و یه حالت قشنگی به کارمون داده. اینجا میتونم رنگشم به راحتی عوض کنم، هر رنگی که دوست داشتم و انتخاب کنم و حتی میتونم اینجا با ریز بک‌گراندی که داره بک‌گراند کارمونم پاک کنم و یه رنگی داخلش میریزه و حالا میتونیم اینجا رنگایی هم که هست و به راحتی خودمون تغییر بدیم و هر رنگی که خواستیم و انتخابش کنیم. حالا حالتهای خیلی جذاب اینجا شما میتونین انتخاب کنین و برای کارتون قرار بدین. این برای بک‌گراند کارمون بود. اگه دقت کنین اینجا یه ویجت هم اضافه شده به کارمون. اگه من روی ویجتسمون بزنم حالتهای مختلفی داره، فعلا تعدادش کم هستش. میتونم مثلا هر کدومه که خواستم انتخاب کنم، بیام تو بخش مثلا کلاکمونم اینو انتخاب کنم و از بخش آب و هوا میتونم یک کدوم از این گزینه ها رو انتخاب کنم و به راحتی هم میتونم اونا رو جابجاشون کنم و ترتیبشون رو هر جوری که دوست داشتم قرار بدم. و میتونم روی ساعتمونم کلیک کنم. اینجا حالتهای خیلی قشنگ و متنوعی برای بخش ساعتمون داره. میتونم هر کدومی که خواستم و طبق سلیقه‌ای که دارین اینجا هر کدومو انتخاب کنین. رنگش رو میتونین از اینجا عوض کنین و از این قسمت بالا هم میتونین به راحتی فونت این نوشته‌تون رو تغییر بدین. اگر روی این 3 نقطه بزنین میتونین فونت‌های مختلفی از اینجا اعمال کنین یا حتی یه سری فونت‌های جدیدی اینجا دانلود کنین. و یه بخش خیلی مهمی که هستش، البته توی ورژن‌های قدیمی اندروید هم بود، اینجا میتونین یه کانتکت اینفورمیشن بزنین. مثلا شماره موبایل یکی از دوستاتون رو بزنین تا وقتی گوشیتون اگه احیانا گم شد یا جایی جا گذاشتین بتونه از روی لاک اسکرینتون با اون شماره تماس بگیره. هم می‌بینیم که به راحتی میتونیم خودمون هم اینجا جابجا کنیم و حالتهای قشنگی به لاک اسکرینمون بدیم. روی هر کدوم از این گزینه‌های میانبر دوربین و تماس هم که بزنین میتونین هر برنامه‌ای که خواستین و اینجا قرار بدین. و دیگه میشه گفت از صفحه قفل یک نواخت خودتون خسته نمیشید و اونو میتونین به اشکال مختلفی درش بیارین. حالا که گوشیتون به نظر خیلی شیک‌تر شده بریم چند تا از ویژگی‌های دیگه این آپدیت جذاب رو با هم دیگه ببینیم. یه قابلیت فوق‌العاده دیگه اینه که وقتی مثلا تو اینترنت دارین توی صفحه‌ای میگردین و یه متن خیلی طولانی دارین و حوصله یا وقت خوندن اون متن رو ندارین، به راحتی میتونین روی نماد AI که اینجا هست کلیک کنین و روی گزینه اول که سامورایز یا خلاصه کردن هست اگه بزنین این متن طولانی رو به سرعت براتون خلاصه میکنه و میتونین یه چکیده‌ای از این متنتون رو داشته باشین. و می‌بینیم که به سرعت اون متن طولانی رو برای ما توی چند خط یا چند تا پاراگراف خلاصه کرد و میتونیم حالا اونو کپیش کنیم و توی گوگل ترنسلیت هم اونو ترجمهش کنیم که یه امکان خیلی فوق‌العاده‌ای که میتونیم ازش استفاده کنیم. اگه تو برنامه نوتمون هم بریم و یه متن طولانی حالا یا خودمون نوشته باشیم یا از یه جایی کپی کرده باشیم میتونیم این کارم اینجا به راحتی انجام بدیم. من این متنمون رو مثلا انتخابش میکنم و سلکتش میکنم و اگه اونو سلکتش کنیم اینجا گزینه AI و ستاره هایی که هست رو میزنم و اینجا روی گزینه سامورایز اگه بزنم مجدد این کار رو برای ما انجام میده و اونو توی چند تا خط برامون خلاصه میکنه. و حتی یه قابلیت جذاب دیگه هم که هست، میتونیم اگه صدایی رو ضبط کردیم به راحتی اونو به صورت متن در بیاریم. مثلا من روی یکی از این وایس هامون کلیک میکنم و اگر روی ترانسکرایب بزنم اونو به صورت متن برامون در میاره.
یه مقداری زمان میبره تا بر اساس طول صدا و وایسی که داریم اونو به صورت متن برامون در بیاره. حالا اگه گوینده های مختلفی هم داشتیم اینجا اونا رو برای ما به صورت اسپیکر 2 و 3 نشون میداد و به راحتی ما میتونیم یه خلاصه ای هم ازش تو این قسمت ساموریمون داشته باشیم و یه امکان خیلی جذابیه که میتونین ازش استفاده کنیم. این خلاصه کردن خیلی مفید هستش و مورد آخری هم که بهتون گفتم تبدیل صدا به من میتونه خیلی کاربردی باشه و شما میتونید هر ویدیویی که دوست داشتین و ازش متن کاملی داشته باشین و یه خلاصه‌ای هم ازش داشته باشین. حالا چون برای زبان فارسی هم نیومده میتونید اون متن رو کپی کنین توی گوگل ترنسلیت ازش استفاده کنین تا به زبان فارسی هم بتونید اونو ترجمه کنین. این قابلیتایی که بهتون گفتم چند تا از قابلیت‌های هیجان انگیز این آپدیت جدید بود و هنوز خیلی از قابلیت‌های دیگه مونده و بیاین بریم با هم دیگه اونا رو هم ببینیم. یه ویژگی خیلی جذاب دیگه که میخوام بهتون معرفی کنم اینه که مثلا اگه یه شیء خیلی جالبی دیدین که میخواین اونو بخرین یا اطلاعاتی دربارش داشته باشین به راحتی میتونین کامراتون رو باز کنین، از شیئی که هست یا عکسی بگیرین یا همینجا دکمه هومتون رو نگه دارین. میبینیم که حالت یه عکسی ازش گرفت و اگه من دورش یه خطی بکشم به راحتی اونو برای ما سرچ میکنه و حالا اطلاعاتی که درباره این عکس هست و به راحتی برامون میده. همونطور که اینجا برامون نوشت سامسونگ گلکسی بادز لایو و میتونم هر سایتی که خواستم و روش کلیک کنم و اطلاعاتی که درباره این بادز هست رو ببینم. یا حتی مثلا میتونیم بریم توی اینستاگراممون و اگه من توی اکسپلورمون برم و یکی از ویدیوها رو مثلا انتخاب کنم و انگشتم و اینجا روی هوم نگه دارم دوره این ماشینمون خط میکشم ببینیم میتونه اون رو تشخیص بده. همونطور که می‌بینیم اینجا برامون نوشت پژو پارس و اگه پایین‌تر هم برم صفحات مربوط به پژو پارس و تصاویرش رو بهمون نشون میده. این یه قابلیت خیلی جذاب و جالبی هستش که به نام سیرکل تو سرچ میشناسن و اولش هم که اومد خیلی سر و صدا کرد و شما به راحتی میتونین هر جایی هر تصویری رو که دیدین به این روش دورش خط بکشین و مشخصات یا حالا مواردی که توی اینترنت هست رو به راحتی سرچ کنین. شما وقتی متنی تایپ میکنین چه توی پیامکتون چه توی نرم افزارهایی که دارین اینجا یه گزینه AI مشاهده میکنین و اگه روش بزنین یه گزینه به عنوان رایتینگ استایل داریم. اگه من روش کلیک کنم استایل های مختلفی از این نوشته‌ای که من تایپ کردم و بهمون نشون میده و میتونیم به راحتی هر کدومش رو که خواستیم انتخاب کنیم. حالت اورجینال، حالت پروفشنال و حالتهای مختلفی که هست مثل سوشیال و حالتهای مختلف مثل ایموجی و میتونیم هر کدومه که خواستیم به راحتی روی اینزرت کلیک کنیم و اونو برای طرف مقابلمون ارسال کنیم. پس دیگه نمیخواد خیلی وقتتون رو صرف کنین و کافیه شما یه متن ساده‌ای بنویسین و بقیه‌اش رو به هوش مصنوعی بسپارین تا از بین مواردی که بهتون پیشنهاد میده یکی رو انتخاب کنین و برای طرف مقابلتون بتونین اونو ارسال کنین که اینم یه قابلیت خیلی هیجان انگیزی هستش. بریم سراغ بک‌گراندها. اگر میخوایم بک‌گراند خیلی متفاوتی هم داشته باشین کافیه انگشتتون روی صفحه هومتون نگه دارین روی والپیپر اند استایل کلیک کنین و اینجا روی چنج والپیپرز اگه من کلیک کنم یه گزینه جدیدی اینجا برامون میاره به نام جنریتیو و اگه من روش بزنم به راحتی میتونم عکسای منحصر به فردی از این گزینه‌هایی که بهم میده انتخاب کنم. حالا روی یک کدوم از اینا مثلا من کلیک میکنم و از اینجا میتونم مودایی که داره رو به راحتی تغییر بدم و هر کدومه که خواستم اینجا انتخابشون کنم. فقط باید یه دقتی کنین فیلتر شکنتون حتما باید روشن باشه و میتونین به راحتی اینجا موارد و رنگ‌های مختلفی که هست رو تغییر بدین و به حالتهای مختلفی عکس منحصر به فردی برای خودتون ایجاد کنین. من روی جنریت میزنم و بر اساس مشخصات و اون دسته‌بندی‌هایی که انتخاب کردین اینجا والپیپرهای خیلی قشنگ و متنوعی بهمون پیشنهاد میده. همونطور که میبینی اینجا والپیپرهای متنوعی بهمون پیشنهاد داد و اگه خوشتون هم نیامد میتونی هم مشخصاتش رو تغییر بدین هم اگه روی جنریت مجدد کلیک کنین عکسای مختلف دیگه بهتون پیشنهاد میده.
همطور که می‌بینی الان والپیپرهای منحصر به فرد دیگه‌ای به ما پیشنهاد داده و اینم یکی دیگه از قابلیت‌های جذاب وان UI 6 و 1. با این ویژگی که بهتون معرفی کردم از بین دسته‌بندی‌هایی که بهمون میده و تنوع رنگی‌هایی که داشتیم میتونیم انواع پس‌زمینه‌های مختلف و منحصر به فردی رو برای خودمون بسازیم و ازشون استفاده کنیم. البته اگه صادقانه بخوام بگم به نظرم هنوز خیلی جای پیشرفت داره و میتونه خیلی پیشرفته‌تر و بهترم بشه. بریم یکی دیگه از ویژگی‌های خیلی خاص این آپدیت هیجان انگیزم بهتون معرفی کنم. یه قابلیت خیلی فوق‌العاده دیگه‌ای که به وان UI 6 و 1 اضافه شده و هنوز البته از زبان فارسی پشتیبانی نمی‌کنه و امیدوارم وقتی شما دارین این ویدیو رو می‌بینید از زبان فارسی هم پشتیبانی بکنه. اینه که اگه دارین با یه نفر از هر جای دنیا چت می‌کنین و یه متنی رو نوشتین و می‌خواین با اون مکالمه کنین، به راحتی می‌تونین روی این گزینه AI کلیک کنین و اینجا یه گزینه‌ای به عنوان چت ترنسلیشن اضافه شده و اگه روش بزنین اینجا به صورت اتوماتیک خودش زبان چینی رو تشخیص داد. این برم که زبان انگلیسی، زبانی که ما داریم مکالمه میکنیم و اضافه کرد و راحتی الان میتونیم با طرف مقابلتون مکالمه کنیم. همونطور که میبینی اینجا برامون ترجمه زبان چینی به انگلیسی رو نوشت و وقتی هم که ما این متن رو برای اون مینویسیم به راحتی زبان انگلیسی رو به زبان چینی برای طرف مقابل ترجمه میکنه. و همونطور که می‌بینیم وقتی طرف هم جواب میده به راحتی و به سرعت اونو به زبان انگلیسی ترجمه کرد و اگه این به زبان فارسی هم اضافه بشه و زبان فارسی هم پشتیبانی کنه به نظرم خیلی میتونه فوق‌العاده باشه. اگر هم تماسی داشته باشیم به راحتی میتونین روی کال اسیست کلیک کنین و روی لایو ترنسلیت اگه بزنین به صورت زنده اون مکالمه رو برای شما ترجمه میکنه و به این صورت میتونین با هر کسی از هر جای دنیا به هر زبونی مکالمه کنین و باهاش ارتباط برقرار کنین. و اگر هم میخواین به صورت مستقیم با کسی که زبون دیگه‌ای داره صحبت کنین کافیه که این تنظیمات سری و پایین بکشین. اینجا یه گزینه‌ای داریم اینترپریت و اگه من روش کلیک کنم میتونم به صورت زنده و آنلاین با یه کسی که روبروم هست مکالمه کنم. میتونم زبونهای مختلفی رو اینجا اضافه کنم. فعلا زبونایی که پشتیبانی میکنه این زبونها هستش و میتونم به راحتی با زدن دکمه میکروفون باهاش مکالمه کنم. Hello, how are you? 嗨，你好吗？ و میبینیم که به راحتی اونو به زبان چینی الان برای ما ترجمه کرده و اون طرف هم اگه روی این میکروفون بزنه میتونه مکالمه‌شو ادامه بده و اونو به زبان انگلیسی برای ما ترجمه میکنه. و بازم امیدوارم که زبان فارسی هم به سرعت و به زودی به این بخشم اضافه بشه. یکی از جالبترین کارهایی که میتونید موبایلتون رو وقتی به ورژن 6 و 1 بروز رسانی کردین انجام بدین اینه که عکساتون رو ویرایش کنین. همونطور که گفتم میتونیم بریم توی گالریمون و یه عکسی رو مثلا من انتخاب میکنم، روی ادیت عکس میزنم و از اینجا روی این گزینه AI مون کلیک میکنم. الان به راحتی میتونم هر سوژه‌ای که بخوام از عکسمون مثلا پاکش کنم میزنم روی پاک شدن. حتی یکم میتونم عکسمون رو بچرخونم تا صافتر شه. میتونم خودم رو مثلا انتخاب کنم، یکم سایز رو بزرگتر کنم و حالا اگه روی جنریت بزنم میبینیم که به قشنگی این قسمت‌های خالی رو برامون پر میکنه. طبیعتاً یه مقداری بر اساس اون هوش مصنوعی و سرعت اینترنتی که دارین طول میکشه تا این عکسمون رو درست کنه. و الان میبینیم به چه قشنگی این قسمت خالی عکسمون رو پر کرد. یه حالت نیمکتی برامون درست کرد. عکسمون رو یه مقدار چرخوندیم، این لبه های کارمونم پر کرد و سایز خودم هم که حالا یه مقداری بزرگتر کرده بودم. اینجا عکس اصلیمون هستش و این عکسی هست که با هوش مصنوعی تونستیم درستش کنیم. البته هوش مصنوعی تازه اول کارش هست و ممکنه یه جایی حالا باگ هم داشته باشیم و کارو به درستی برامون در نیاره و میتونیم مجددا اون رو تستش کنیم تا شاید نتیجه بهتری ازش دریافت کنیم. اما مطمئنا طی سالهای آینده خیلی پیشرفت میکنه و این به نظرم خیلی
هیجان انگیزه، یه کاری که با فتوشاپ شاید دقیقه ها یا ساعت ها ما طول میکشید انجام بدیم و الان با چند تا کلیک و درگ ساده برامون انجام میده و شاید نتیجه خیلی بهتری هم ازش دریافت کنیم. بریم سراغ حالت اسلو موشن. توی گالریمون هر ویدیویی که داریم و به راحتی میتونیم اسلو موشنش کنیم. من روی این ویدیو مثلا انگشتم و روی صفحه نگه میدارم و میبینیم ویدیومون رو به حالت اسلو موشن درش آورد. هر وقتم که انگشتم رو بردارم مجدد سرعت ویدیومون رو به حالت عادی برمیگردونه. یه بار دیگه من ویدیومون رو پخش میکنم و از اینجا مثلا انگشتم رو روی صفحه نگه میدارم و این حالت اسلو موشن رو میبینیم به چه قشنگی روی ویدیومون اعمال کرد. این حالت رو میتونیم توی حالت ادیت فیلممون هم انجام بدیم. من اینجا اگه روی اجاس اسپیدمون کلیک کنم سرعت‌های مختلفی مثل 1/2 و 1/4 حالت اسلو موشن یا حالت تند کنم ویدیومون رو، طولش رو میتونم کم و زیاد کنم از این قسمت، یا اگه بین این دوتا خطم من یک کلیک کنم میتونم اونو به 2 تا پارت تقسیمش کنم. حالا میتونیم اینا رو یک مقداری جابجاش کنیم و اگه ویدیومون رو پلی کنیم اینجا به 2 تا حالت و 2 تا زمان برامون اونو اسلو موشن میکنه. حالا خیلی سریع بریم 4 تا نکته مفید دیگه ای هم که من توی این آپدیت دیدم و بهتون بگم. اگه بخوایم چند تا عکستون رو با دوستاتون به اشتراک بذاریم، وقتی توی گالریتون میریم میتونیم اونا رو به راحتی با یه درگ انتخاب کنین. مثلا من میام پایین‌تر این چند تا عکسمون هم انتخاب میکنم، روی یکی از این عکس‌ها انگشتم رو نگه میدارم، میتونم اونا رو به راحتی ببرم توی مثلا واتساپ و برای دوستمون به این صورت به اشتراک بذارم که به نظرم این کار خیلی جذاب و جالب. یه امکان خیلی جذاب دیگه ای که به درد خود من خیلی خورد و اگه کسی باهاتون تماس گرفت و حالا نمیخواستین توی دفترچه تلفنتون اسمش سیو شه ولی میخواستین یه تگی بهش بدین، به راحتی میتونین روش کلیک کنین. اینجا یه قسمت اد تگ اضافه شده و مثلا میتونین یه نشونه‌ای براش بذارین یا یه اسم جداگانه‌ای براش بذارین، اینجوری یه تگی براش ایجاد میکنین. مثلا میتونین بنویسین مزاحم و هر وقت اون طرف باهاتون تماس گرفت اینجا اسم مزاحم بهتون نشون داده میشه ولی توی دفترچه تلفنتون این گزینه سیو نمیشه. یه قابلیت جالب دیگه ای هم که گفتم بهتون بگم، موقع الارم ست کردنتون توی قسمت انتهاییش یه آلارم بک‌گراند داریم و اینجا میتونیم بک‌گراندی مثل عکس و فیلم انتخاب کنین از گالریتون و حالتهای مختلفی مثلا برای درس خوندنتون، ورزش کردنتون، بیدار شدنتون و حالتهای مختلفی که میخواین براش الارم ست کنین انتخاب کنین. حالا یا عکس یا فیلم قرار بدونه یه جلوه خاصی به الارماتون بدین. حالا دیگه یاد گرفتین چجوری یه صفحه قفل منحصر به فرد برای خودتون درست کنین و یه سری ترفندهای جالبی توی گالری یاد گرفتین و دیدین چجوری میتونین با استفاده از هوش مصنوعی با بقیه مکالمه کنیم و یه سری از قابلیت‌ها و ویژگی‌های جذاب این وانیوهای 6 و 1 هم دیگه کار کردیم. اگه از این ویدیوی من خوشت اومده حتما اونو لایک کن، کانال منو سابسکرایب کن و اون زنگوله رو بزن تا از آموزش‌های بعدی هم که میذارم عقب نیفتی. اگه دوست داری و دوستی داری که به تکنولوژی هم علاقه داره و ممکنه این آپدیت جذابم دریافت کرده باشه حتما این ویدیوی منو براش بفرست تا این ترفندا رو یاد بگیره و بتونه از گوشیش لذت ببره. این ویدیوی آموزشیمون رو دیگه طولانیش نمی‌کنم تا ویدیوهای آموزشی بعدیمون. خدا نگهدار.